مرگته لعنتی. ها چه مرگته؟ فکر کردی تو تنها آدم روی کره زمینی که یه داستان غم انگیز داشته؟ منتظری بهت مدال افتخار بدبخت ترین آدم زمین رو بدن؟ میخوای برش چیکار کنی رفیق؟ تو فرهنگی زندگی میکنیم که صبح تا شب از این حرف میزنیم که نرسیدم، به خاطر این، به خاطر اون، به خاطر همه ضربه هایی که خوردم. احمق، ما هممون ضربه خوردیم. میخوای بشینی تا آخر عمر راجع به همه اون سختی های حرف بزنی که تو زندگی داشتی؟ من یه لیست بلند بالاشو دارم از اون اتفاقایی که برات افتاده، اون چیزی که باید یاد بگیری و یاد بگیر و برو جلو. همین. نق نزن، دهنتو ببند، فقط برو جلو. تموم تمرکزتو گذاشتی روی چیزایی که نمیتونی تغییر بدی. این چه کمکی بهت میکنه ها؟ چی کار واسه آیندت میکنه؟ از بچگی یاد گرفتیم داستان زندگیمون ما رو ضعیف میکنه. تموم اون دلیل اینه که ما اون جایی که میخوایم نیستیم. ولی واقعیت اینه که سختیایی که داشتیم همون چیزیه که به ما فکر و دیدی و میده، که بهش احتیاج داریم، که اتفاقا اون چیزی بشیم که میخوایم بشیم. هر کی به هر جایی رسیده کثافت رو بغل کرده. اگه خودتو قربانی ببینی هرگز